چی شده؟ معذرت میخوام، از دیروز سالای جیگوله مرتب زاخسیه ملی خانم چوب میزن. چی دستور میفهمیم؟ فقط همون جیگوله هست که چوب میزنه. بله قربون، بله. میکنم منو ببخش، نوکرتم، خواهش میکنم آقا مصطفی. بپر دست شما چون بودو مصطفی، چشمش ور نمیداره کسی به ناموس شاب نگاه کنه. اینو همه یه محل میدونن. چه خبره؟ چی شد آقا مصطفی؟ سلام پهلوان. سلام علیکم. آتیشی شدی آقا مصطفی؟ چی شده؟ تو خودت خوب میدونی که من یه عمر توی این محل اولی چشاچارم واسه ناموس و کار مادر مردم کور بوده. خب مگه حالا بد دیدی آقا مصطفی؟ مگه بد به چی میکن؟ حضرت آقا میخواد سبزی پشت لبشو به کسی نشون بده که فقط دو روز آوردمش توی این محل و واسم عین اون ناموس هم میمونه. مالی دختر آسد رسا رو میکن. خودت میدونی که باباش اون و مادرشو دست من سپرد و مرد. حالا تو کوتاه بیا و ببخش. بله آقا مصطفی، شما ببخشید. نفهمید. این دفعه رو به حرمت موهای سفید پهلوان هیچی، اما اگه دفعه دیگه همچی چیزی ببینم آه حرمت هیچی رو نیکر نمیتونم. اون وقت شیری رو که اون آدم از مادرش خورده از چشاش در میارم. برای خوشا یارو یارون ما بله، لره لر درگون ما بله، میوه زردرختی نه نه نه، خوراکی و خوردنیه نه نه نه، خودی چی احمدی؟ حالا ببین حسینی جون، باش قرد میکنم ها. نگو حسن جون. خیلی خوب، حالا اوستا منم. تو اوستا نمیتونی بشی، باید بشین نگاه کنی که ما اشتباه نکنی. باش. احمدی جون، اینا با منم بودن. تو که اولاق نیستی. من که همیشه به همه اینا سواری میدادم که آیا ما پیله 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 اولاق نمیگیره گیره. اصلا این بازی قبول نیست، این بازی قبول نیست.
خب حالا اتر متر تو توله بازی میکنیم. حسن برش کن یه روز دیگه. اگه بازی نکنیم با تو قهر میکنم. نخوام، میخوام اتر متر بازی کنم. خیلی خب حالا که حسن میخواد بازی میکنم. آسیه اتل متل تو توله گاب حسن چه جوره، نه شیر داده نه پستون، شیرشو بردن هندستون، یک زن کردی پستون، اسمشو بذار انگزی، دور کلاش قرمزی، هاچی نو باچی، یه پا تو بچی. باده من باختم. تو چه هنوز اینجایی بچه؟ من داشتم میرفتم گوشت. چرا نرفتی؟ خب دارم میرم دیگه. برو ببینم زود باش. چرا زود باش؟ برو خونه. دارم میرم. برو خونه. خب عجب حکایت میاد. عباس خانمتون سلام. سلام حسن آقا، حالت خوبه؟ آره خوبم، آدم خوشش میاد با شما حرف بزنه. نه بابا. کی عباس خانم جون؟ بچه‌م حسن. خب پس رحیم کیه؟ اون که خیلی گنده بود، حالا کوچولو شده؟ خب اونم بچه خودمه، به هم نمیاد. خب بدش ببینم. ادش، حالا تو بده. ولی این که شکل باباش نیست شیطون. خدا بگم الهی چی کارت نکنه حسن، پس شکل کیه؟ شکل حافظ. حافظ دیگه کیه؟ بلا خورده. من که میدونم دایی میگه حافظ. خیلی خوب بنشمن، من میخوام از این طرف. ببین من بچه ها رو، من بچه رو خیلی دوست دارم. بچه هم تو رو دوست دارم، بلا گرفته. دلا جگر گلده کبابه بح بح سلام از بایی سبزه کش دیجه کش سبزه کش دیجه کش بح بح حسن آقای گل بالبال چرا اونجا بایستده؟ بیا تو. سلام. سلام برای ماه. سلام برما بشین. خب حال مالا چطوره؟ امروز نیم ساعت دیر اومدی ها، واسب غیبت گذاشتن. آره دیر اومدن. بازی؟ رفته بودم بازی. بچه به این درازی رفته بوده بازی. خانم بی استخون میخوای با استخون؟ بی استخون بی زحمت چرخش کن. چشم برو جاب چشم. سلام آقا رضا. به به ملی خانم، سلام به روی ماه. چطور شده این طرف ها؟ اختیار دارین آقا رضا، ما که همیشه مزاحم شما هستیم. اختیار داریم ملی خانم. چقدر گوش میخوام؟ 2 کیلو با استخون. چشم برو چشم. خب مادر حالش چطوره؟ ای به مرحمت شما سلام میرسونم. حسن جون جیگم میخوری؟ دا چرا؟ این حسن هم پسترهای خوب روزگاره ملی خانم. هشمه من از 3-4 دیگه اون جیگره آجوری باسته حسن ما به پس ورد بیا. آبدار میخوری یا خوش؟ هم آبدار باشه هم خوش باشه. هم آبدار باشه هم خوش. نیمچه وسط وردی باسته حسن ما. این داشتن از رفتمای خوب منه ملک خانم. اگه با بچه ها کمتر بازی بکنم و یه کمی هم برفا دایش بره خودم باستش دست بالا میذارم، یعنی آره زن باش میدم. تو عروسی من میرخسی آقا رضا؟ آره پچی که میرخسم، اما اگه کفشات درست بپوشی ملی خانم. به جون شما آرزو بدل مامون که یه دفعه این کفششو درست بپوشه. رخته چطوری میکنی آهان؟ ای پدر سلام آخه، حالا دیگه ما را دست میدازه ببینه. یا تا خوش که دو تم آب مونده نباشه ها. مثل اینکه حسن آقا ماشینشو خیلی دوست داره. آره ماشینمه، اوتولمه، اوتول. منو سوار ماشینت میکنی حسن آقا؟ چه خوب، چه خوبه. از شما رو سوار میکنم تو ای با هم. خب مرا چی حسن جان، منو سوار درم کنه. تو اگه بیای باید دوکونه تا رو بندی آقا رضا. تو کار کن آقا رضا، کار کن. خب باشی.
کار با ما کار میکنه. اصلا کار واسه رودل خوبه. خودفیز مالی خانم، اسم شما چیه؟ اسم من؟ مالیه دیگه. مالی؟ شما چه خوبی؟ شما هم خوبین حسن آقا. چرا خجالت میکشی حسن آقا؟ آخه عوض گفته خجالت بکشم. خوده بز آقا رضا. خوش اومده، قلم تو رو چش. آه رضا جونم، من این معلی خانم رو خیلی دوستش دارم. جاده میگی؟ میخوای چیکارش بکنه؟ میخوام فشارش میدم. خب دردش میاد نه؟ یواش فشارش میدم. آخه من خیلی دوستش دارم. شمارم دوست دارم. یعنی من هم شما رو دوست دارم، هم ملی خانوم و هم ماشینم و قربونش برم شما. خیلی خواه بیا گوشتت بگی برو با اکیانه رو کنچه بری افتن جنا. گوشت کن افتن جنا. بس شب خونه بمون، میام آقا بعد. بسه چی؟ آخه یه حرفایی هست که تو شب خونه بمون، خرید نباشه. برو داش با، برو داش. باش آقا رضا، نوبت ما نشد، خسته شدم. چشم برو چشم، همین الان بیا استخوان میخوام. بله. چشم برو چشم، همین الان تقریب کباب جیگر، جیگری. میخوری؟ آره ننه. نه اسمشو گاز زدم. ننه زری بیا. باشه. یه تار عشقی بزن. عشقی ننه زری. Bye.
زن زری هر وقت تا رشقی میزنی گریه میکنی؟ نه مادر جان، یاد گذشتم افتادم. یاد گذشته افتادی؟ حسن یه سواشو برسونم ات دیره چیگه. نمیخوام بسن میگم یه سواشو. نمیخوام آقا جون، مگه زوره؟ بیا بریم، میخوام برات از ملی حرف بزنم. ملی جون؟ ملی؟ ملی خوشگله خود اما؟ بره ملی خوشگله خودت، یلا سوار شو. نه نذاری تاره عشقی نزنی که گریه کنی. سوار شو اتونم رو نمیذاری برن خونه. بیشتر دوست داری یا ملی رو؟ دایی ما؟ آره من ملی رو 5 تا دوست دارم. باید مصب باز زنجیرش افتاد. لاچردار پاک برو جلو حسنی کنف کرد. بیا درست شد، بیا سوار شد. من دیگه سوار نمیشم. چرا؟ آخه اینجا درد اومد. من واسه ملی دوچرخه نمیخرم. چی واسش میخری؟ واسش یه ماشین میخرم، ماشین سفید سفید، این اون این اون. حسنی گوشتت کو؟ گوشتم کو؟ گربه خود. گربه؟ گربه خود چیه پسر؟ کجا انداختیش؟ بلش کن. من ملی رو دوست دارم. خیلی خوب بابا، ملی مال تو، برو خونه. نمیخوام آقا جون، میخوام برم بازی کنم، مگه زوره؟ برو خونه، بعد از اون میخوام ببرم ات سینما فیلم پول یه چش. برو برو خونه. یه چش؟ آره آره. خداحافظ حسنی. خداحافظ. زنجیلت نیافته. آفتر بچه بیا بازی، بچه بیا بازی، بیا بچه ها، بیا همون مجبور. عربون سلام علیکم. برای نماز ندیدمه. اون کنج بودم پیش مکساده. ببینم حال حوصله‌شو داری امشب بریم زیارت؟ والا دلم گرفته بود دیروز رفتم. یارب قبول باشه. قربون تو حسنی رو میخوای ببری؟ آره آخه اون عادت کرده. اگه یه شب جمعه نبرمش پاک کلافه میکنه. خب حقم داره، به حضرت مدیونه. اینجا نمیبینمش. کجا؟ حتما با بچه هاست. نمیدونم کی میخواد مثل همه جوان ها بشه. بابا حسن مرد شده پهلوون، تو نمیری بزرگ شده. باز رضا شروع کرد. نه این تومیری از تومیری ها نیست، حسنی عاشق شده. تو از کجا میدونی؟ خودش بهم گفت. طرف کیه؟ اینو دیگه با تک خودش بپرسی، آخه اینطوری مزدش بیشتره. ولی آخه حسنی که میدونم چی میخوای دیگه پهلوون، ولی پسر حاج احمد بلور فروش هم همینطور بود. آره اما بی پیر همین که پاشتی تو اجده فرداش خوب شد. آخه پاری وقتا زن گرفتم به بعد جا میسازه. آره جون رضا بگو طرف کیه. اما هنکی حتا تیر عشق شپنه خورده تو قلب حسنی و ناکارش کرده. چرا؟ واسه چی؟ چرا؟ واسه اینکه نمیتونی گل باشی، یادتو گفتم. گل خوبه. باره بابا دلت خوشه. حالا ببین احمدی، باز خر میکنم. من که نگفتی من آب میخوام. خب من رفتم برات آب بیارم. چهار تا گل زدم به من چه مجه زوره؟ باره بابا دلت خوشه.
نمیخوام، نمیخوام، من که دوره چیزی خانم، اگه بریم آقا مصطفی میزنه تو اون حسنی، برگرد درست میگه. آقا مصطفی کیه؟ این ملیه، ملیه خودمه. حسن بلش کن بابا، بیبین با هم بازی کنی. نمیام آقا جون، نخود نخود هر که بعد خانه خود زوره، مگه نمیام چون که کشتی ما رو با این ملی. بچه ها بیم بیمشه که بریم دنبالش. بوده بازی سلام. دیگه نه یا حسن برو. من میخوام کسی شما رو اذیت نکنه ملی خانم. خونه ما همینجا. خونه ما بغل، خونه ما بغل همسایه خونه شما، همسایه ما ملی خانم، همسایه ما، همسایه یا همسایه بازی بکنه. نمیام احمدی. آخه اینجا بایستی که فایده نداره، بیا بریم بازی کنیم. پس چی کار کنم؟ تو اگه اونو بخوای باید براش چیز بخری، ما چش کنیم؟ چیز بخرم ما چش بکنم، چیز بخرم ما چیز براش میخرم، ولی ما چش نمی کنم. ما چه بی تربیتیه. سلام. سلام. خب از لحاظ خونه که ناراحتی نداری؟ نه آقا مصطفی، الحمدلله هم دلوازه هم آفتابگیره، اتاقاش هم بزرگ و خوبه، دیگه بیشتر از این چی؟ ما تو این چند وقتی که بابای خدا بیامرزم از این دنیا رفته، غیر غم اون هیچ ناراحتی دیگه ای نداشتیم. مامان من سبزی میبرم بهش. خیلی خوب مادر. امیدوارم آقا مصطفی همونطور که تو بی‌غرض و طمع دست ما رو گرفتی، خدا عوضت بده. خدایا خودت چشم ما رو پاک نگردان. راستی دیروز تو مسجد یه زنی اومد بغل دست من نشست، گفت زن حاج احمده. بعد یه کمی راجب خانواده و شوهر و فامیل و این چیزاش صحبت کرد. خب بعدش هم اجازه خواسته واسه خواستگاری ملی بیاد خدمت شما. میدونین آقا مصطفی، میگفت اون الان صرافی داره. تو چی گفتی؟ گفتم که از شما میپرسم. بهش بگو مالی نمیخواد شوهر کنه. ولی اینطور که شنیدم وضع پسر خیلی خوبه. نفهمیدم، مگه حالا چیزی کم داری؟ دهنم به چه دگی هم چرفی بخوام بزنم، ولی مالی باید شوهر کنه. اون میتونست حالا بچه هم داشته باشه. کسای دیگه هم هستن که خواستگار اون باشه. مثلا کی؟ خودم. ولی شما که؟ طلاقش میدم. هیچ کس به اندازه من نمیتونه مالی رو خوشبخت کنه. اشرف خانم اینو بهتون قول میدم. ادخل يا مدي يا الله، ادخل يا امير المؤمنين، ادخل يا فاطمه الزهراء سيده النساء العالمين، ادخل يا مولاي حسن بن علي، ادخل يا مولاي حسين بن علي، ادخل يا مولاي علي بن حسين، ادخل يا مولاي محمد بن علي، ادخل يا مولاي جعفر بن محمد، ادخل يا مولاي موسى بن جعفر، ادخل يا مولاي علي بن موسى، ادخل يا مولاي محمد بن علي، ادخل يا مولاي يا ابا الحسن علي بن محمد، ادخل يا مولاي يا ابا محمد حسن بن علي، ادخل يا ملائكة الله الموكلين بهذا الحرم الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على آدم صفة الله، السلام على نوح نبي الله، السلام على إبراهيم خليل الله، السلام على موسى كليم الله، السلام على عيسى روح الله، السلام. دایی من میخوام بفهمم که میخوام بفهم حضرت کیه؟ حضرت امام و آقای ماست. یعنی چی دایی؟ یعنی بزرگه. به خدا نزدیکه. یعنی خدایی که ما رو به دنیا آورده اونو خیلی دوست داره. حسن میدونی که مگه خدا منو دوست نداره دایی؟ چرا؟
خدا همه ما رو دوست داره، ولی اونا ممکنه یه کمی بیشتر دوست داشته باشه، چون دروغ نگفت، کار بد نکرده، مردم رو اذیت نکرده، مردم رو دوست داشته همونطور که خودش رو دوست داشته. منم مردم رو دوست دارم دایی، من همه رو دوست دارم دایی. خوبه دایی، واسه همین هم هست که همه تو رو دوست دارم. آره راست میگی، راست میگی. پس چرا من دیگه نمی آفتم؟ برای اینکه حضرت شفاعت داده، اون تو رو خوب کرده دایی. حضرت دکترم هست؟ حضرت همه چی هست، یعنی هر چی از خدا بخواد بهش میده. میبینی که الحمدلله دیگه قش نمی کنی و خوب شدی بذارم. آدم هر چی از حضرت بخواد بهش میده دایی، اگه قلب پاکی داشته باشه. مسلمن آره. من از حضرت میخوام که شما منو دوست داشته باشی دایی. آبریز هم دوستم داشته باشه، ملی هم دوستم داشته باشه. این ملی کیه که تو میخوای دوست داشته باشه؟ ملی خوشگله، ملی همسایمونه دایی. من ملی رو خیلی دوستش دارم، به حضرت خیلی دوستش دارم. ولی دایی اون صاحب داره، اون مال یه آدم دیگه است حسن جون. خب باشه، منم دوستش دارم. تو هر وقت یه مرد شدی و تونستی رو پات پایسی، اون وقت میتونی از این حرفا بزنی. ولی من مردم دایی، تازش رو پام هم وایسادم. بفرما وایسادم. لا لا الا الله، نه جانم قربونت برم، این حرفا نیست. هنوز هم بازی های تو بچه ها. اینو بدون، هر وقت من حس کنم که تو یه مرد شدی، اون وقت هم زنت میدم، هم برات خیلی کارهای دیگه میکنم. برو نمازتو بخون بچه. دایی تو که میفهمی من مرد مرد شد؟ کنه گرفتی فردا یکی بفرست درستش کنه. بر اینجا روغنم داره تموم میشه، بگو زودتر واسه همون بیارم. گفته بودی رو باغ معامله میکنی، پس چی شد؟ تمام شد. جای منو انداختی؟ آره. تو چته مصطفی؟ فکر میکنی که من نمیدونم تو عوض شدی؟ فکر میکنی من نمیدونم که 4 ماه تمام زندگی رو به من و بچت حرام کردی؟ فکر میکنی هیچ کدوم از اینا رو نمیدونم؟ بس بابا، حوصله ندارم. حقم داری حوصله نداشته باشی. من نمیدونم چی تو زندگیت کم داشتی، چی میخواستی که برات حاضر نکردم. چرا میخوای این زندگی رو از هم بپاشونی؟ کسی نمیخواد این زندگی رو از هم بپاشونه. اگرم پاشیده بشه دست نقنقای توه. من نقنق میزنم؟ تو صبح علل تو رو که از خونه میری بیرون، یه دفعه نمیگی این زن و بچه من تو خونه چی کار میکنن؟ تو شب که میای خونه عین یه بچه بهونه میگیری و سر و صدا را میندازی. تویی که یه دفعه نخواستی بفهمی این زن چی کار میکنه و چی میخواد. ببین مصطفی، یه شوهر خیلی چیزا باید بدونه، یه شوهر خیلی کارا باید بکنه. چرا نمیخوای بفهمی؟ اینا رو من نباید بگم. بس دیگه، حوصله‌ام سر رفت که به شعر برات گوش دادم. خیلی خوب، من همه چیز رو میدونم، ولی نخواستم بهت بگم. ولی اینو تو بدون، اون هیچ وقت نمیتونه تو رو خوشبخت کنه. چی؟ خودت هم میدونی. بیچاره اون آسد رضا رو بگو که ملی دخترشو دست تو سپرد. دیگه داری زیادی حرف میزنی. حرف میزنم برای اینکه تو بفهمی، برای اینکه سر عقل بیای. تو کور شدی مصطفی، تو کور شدی. آخرش این که نره بذاریم حسنی زن بگیره. اگه گرفت چی؟ هیچی دیگه، هیچ وقت حسنی رو نداریم. اینطوری که نمیشه. اما کوچیکم به داییم میگفت که آدم وقتی زن میگیره تا یه ما دلش نمیخواد از خونش بیاد بیرون. اما شما چطوری میخواییم بذاریم حسنی زن بگیره؟ ما که دلمون نمیخواد، اون خودش دلش میخواد. اون بخواد، ما نباید بذاریم. ما حسنی رو دوست داریم، نباید بذاریم از پیش ما بره. بچه ها یه فکری کردیم.
کردم. چه فکری؟ به شرط اینکه همتون قول بدین با هم باشین. چی میگه؟ بذاریم ببینیم. سوار بشم نمیشم. آخه من گنده ام، بزرگم، نمیشه سوار بشم. من پولم رو دادم با میو خوردم، بقیهشم دادم از اینا خوردم. بگی بخورم. نه من دو نمیخواد تو پولم دادم. سراز بکن افتانی دیگه، یون سوار شد. حتی من دو میخواد سوار شد، مگه دوره؟ این بلی؟ خیلی خوب سوار میشم. بازی کنم. چی کار میکنم؟ دعوا میکنم، بازی میکنم، باز دعوا میکنم. نه من بمیرم. اونم آخه ملی مرده. ملی نمیم. من بمیرم. من بمیرم. من بمیرم. اونم ملی مرده. نه چی گفته؟ بچه ها میگفتن ملی مرده. جون من الان دیدمش، داشت به کفتره آقا مصطفی تون میداد. تون میداد؟ آره. یه دل میگه نمیشه
دم دمش اسی ایر چگونه چنده بهتره که دلیل به کسی این نبنده قم نخوره شهادی کنه که خنده این زمان این رو نمیپسنده وقتی که این زندگی قفص نبا شخوبه هر خوی آشخونه هست نبا شخوبه آدم اگه همیشه وفا کنه چی میشه یه دل میگه چه خوبه یه دل میگه نمیشه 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 اون دختره آواز میخون بعد دوسته زیر دوش کشتش بعد تارزان اومد تارزان که اومد پلیس هم اومدن تارزان اومد هی میگفتش که هی داد میزدش که میگفت آه بلا بلا آقا مصطفی اومده نهار بخوره. آقا مصطفی خب بیاد نهار بخوره. تو هم برو خیلی بد شد برو. چه را هم بله ما فقط داشتیم صحبت میکردیم دیگه نبینم ولی شما دارم نمیخواد پشت سر ریچالای مردم رو بشنفم حالیته؟ ولی اون که ایشکی نباید جرات کنه به چشمای تو نگاه کنه و باد حرف بزنه حتی حسن برو میخوام واسه کفتره آب ببرم نمیخواد خودم میبرم لا اله الا الله خدای توبه آه. ها این که دیگه گریه کردن نداره تو زندگی همه زن شوهرها این حرفا هست آدم چرا باز انقدر زود از کوره در بره که ولی من دیگه نمیتونم داداش من اگه حرفامو نتونم به شما بزنم شما که داداشم هستید پس بهت با کی حرف بزنم چی داری میگی آتی جون آخه حرفی نیست که بزنی همه زن شوهر دعوا میکنن منم با عذرا چند دفعه دعوا کردم پس حالا بفرمایی که باز اون این برای جو باشه منم اون برای جو ولی تو زندگی شما خاطرخواهی نبوده داداش مصطفی خاطرخواهی ملی شده اون زندگی رو به من حروم کرده شما چرا نمیخواین اینو بفهمید خیال میکنی آبجی جون خیال میکنی آبجی مصطفی ملی رو عین دخترش دوست داره اینا فکرهایی که شما خار زنکا میشینین باز خواهتون میکنه ولی اون ازش خواستگاری کرده مادر خود ملی بهم گفت تو مطمئنی که این جریان درسته؟ خیلی وقت اون عوض شده من تو خونه از یه قاب دستمالم هر جواز اون کمتر شده میدونه که آمده اینجا؟ آره صبح بهش گفتم من میرم خونه ای داداش گفت خوش اومدی به سلامت ولی چی کار کنم داداش؟ تا یکی دو روز اینجا باش تا من تکلیفت رو روشن بکنم سلام علیکم جیم کورا باش مصطفی چه از این برای خسونه نیم بکنی دیگه بسر بله بله
میخواستم یه گوشه چند چارو با حق بزنم. بفرما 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 اختیار داریم پهلو بون. خیلی وقت ندیده بودم آقا مصطفی، نقل کن بینم. میدونی پهلو بون مسئله آبرو و حیثیت در میاره. موضوع چیه؟ والا دلم نمیخواست بهتون بکنم، ولی خب تقصیر شما نیستش. حسن یه شما بیشتر از یه همسایه دوروبر منی میپره که این نه واسه منی خوبه نه واسه ما خوبه. داشت مصطفی بابا خیلی سخت گرفتی. حسن که دیگه این حرفا رو نداره، همه میدونن که اون دلش صافه و هوایی هم تو سرش نیست. داشتن اما اونایی که میبینم ممکنه دلش رو صاف نباشه. آخه نزدیک شدن به چیزایی که صاف داره هم خوش عاقبت نیست هم مایه شره. من نمیفهمم اینو باید یه جوری بهش خالی کنی پهلوون. اما من هنوز برای دختره صاف نشناختم، تو هم که فقط قیمشی. قایمش صاحبش هم هست پهلوون. ولی آخه این تو ببین پهلوون، کار من چه خوب باشه چه بد، دلم میخواد احترام تو یکی رو نگه دارم. واسه همینم هم هست که ازت میخوام با حسن حرف بزنیم. باشه حرفی نیست. ها اینجاست که بلوا میشه. پهلوون دورون از یک طرف، گیو از یک طرف، ریسفیدان و بزرگون قوم از یک طرف. آقایون اون مسئله کوچیک نیست، مسئله خون و شرف در میونه، مسئله مردونگی در میونه. پهلوان فکر میکنه، راه حل میخواد، راه گریز میخواد، راه فرار میخواد. اینجاست که بلوا میشه، اینجاست که هر مردی موظف دست بکنه سوی جیبش. من پیره مرد شیستر حاله را راضی و فرسته کنه. خدا تو باید مال من بشی. آخه من حسن رو دوست دارم. حسن کیه؟ تو باید مال من بشی وگرنه میکشمت. میفهمی؟ هم تو رو میکشم هم حسن رو میکشم. بلم کن خواهش میکنم. حسن رو دوست دارم. حسن رو میخواد ملی منو بکشی ببین مال منه. چی شده حسن شد؟ چی شد؟ هی ملی بهش میگه من حسن رو میخواد بکشیدم. تو باید منو بکشی مگه دوره؟ حسن جون چی داری میگی؟ کی میخواد ملی رو بکشه؟ اون نمایش میگه تاعت بود. نه خیر تیارت چیه؟ من خودم شنیدم ملی میگفت من حسن رو میخوام گازش میگیرم. بلا من ملی رو میخوام. میگفت من خودم من ملی رو میخوام. خودم زدم اشتیاری خودم. من دیگه یه قول با اون چپولاش خجالت هم میکیشه با ملی من هی دعوا مرافع میکنه. خب من هم باش دعوا میکنم میتنمش خیال کرده. من نمیفهمم تو تا چه میخوای دست از این مسخره بازیات ور نداری. دایی شما پشتی اونو میکنی. دیگه نمیخوام حرفی بشنفم. لا لا الا لا بیمانه باش باش هرچی چی بهت نمیگم لوستر میشی؟ خجالت نمیکشی بچه؟ یه دفعه بهت گفتم فکر منی رو از سرت بیرون کن. به بچه آدم یه حرف رو یه دفعه میزنن نه صد دفعه. لا اله الا الله. آخه تو که رفیق بزرگت 9 سالشه چجوری حرف از ملی و عشق و اینجور چیزا میزنی؟ آخه دایی من تو حرفش ها دیگه نمیخوام چیزی بشنفم. حسن حسن من تو سر من دور زدی تو دعوام کردی. آخه پسر من
تو باید اینو بفهمی به هر کسی که نمیشه دلبر. ملی قرار زن مصطفی بده. اوه مگه هرته هرته مگه مصطفی دو تا من هیچی. آخه مصطفی مرده کار میکنه. ملی رو دوست دارم. تازش مردم هستم. خیلی خب گیرم تو ملی رو دوست داری قبول. اما مردونگی چی؟ میدونی مرد به چی میگن؟ نمیدونم به کی به کی. به اونی که به خاطر رفیقش از عشقش بگذره. تو به خاطر مصطفی هم که شده دور ملی رو خیت بکش. ولی مصطفی دوست من نیست. دوست من که هست دایی جون. اگه راست میگه بعد عشق خودتو بهش ببخشش. دوستای من همه بچه ها. من بچه ها رو دوست دارم. بچه ها من رو دوست دارم. ملی نمرده. نگون مرد. حسن ملی مرد. ملی نمرد. حسن ملی مرد. احمدی نگو. اکثری نگو. با عزت میدارم از اکثری. من با همه تو خیرم. خیرم تو رو بکیم. هیچ کدوم تو هست. من با همه تو قهرم. تو روز میام. ملی نمان. من دیگه نمیگم ملی مرده. چرا؟ برای اینکه حسن گریه میکرد. خب باش عوضش نمیره زن بگیره. خب بذار بره بگیره. من که دیگه نمیگم. سلام. سلام از طرف آقا بفرما. آقا رضا چرا؟ مگه این آقا مصطفی ریسه؟ باز چه؟ آخه همه ازش میترسن. دایی میترسه، ملی میترسه، شما هم ازش میترسه. چه میترسه حتا؟ آگه چی شده؟ دایی ازش میترسه، ملی ازش میترسه. هیچ کس ازش نمیترسه. خودم دیدم آقا رضا جون. مگه دایی چی بهت گفته؟ دایی میگه ملی مالونه، مرگه. آقا رضا جون، من ملی رو دوست دارم. به هیچ کس نمیتونه جلوی تو رو بگیره. مریم مال اون نه، زن حقدش که نه. آره، زن حقدش که نیست. حقدش چی آقا رضا؟ یعنی شهرنگ که مال اون نه. آره، شهرنگ مال اون نیست. شهرنگ چیه آقا رضا؟ یعنی خلاصه باز ودایی حالی که از انقدرام سنگ مصطفی را به سینش نزنه. آره حالی، حالیش کن آقا رضا جون. با سنگ نزنه به سینه مصطفی. نباید به سینه مصطفی سنگ. سینه مصطفی سنگ نمی. آقا رضا جون شما زنگ گرفتین؟ آره خب، پس عذر خانم چیه؟ آیا دم زن میگیره چطور میشه؟ والا چه میدونم؟ آبش میکشن چلو میشه. آبش چلو میشه. خب تو این کار کردی؟ ده بی تربیت نشده. خودت گفتی چلو میشه. چلو آقا رضا جون، آقا رضا تو با عذرا خانم چیکار میکنی؟ خب معلومه دیگه، زندگی میکنه. زندگی میکنی؟ آره آره. آقا رضا آدم های زنش ببوسه؟ بعضی وقتا آره. پس تو عذرا خانم رو مچ میکنی شیطونه؟
عجب داد از بنامه. آقا رضا جون، عذرا خانم از سیپیل خوشش میاد. مانا من نمیدونم. پس چرا تو سیپیل داری؟ سیپیل علامت مردونگیه. منم سیپیل دارم آقا رضا جون، چه خوب. آقا رضا جون، آقا رضا جون، عذرا خانم حامل شده؟ نه حسن جون، نه. پس چرا آقا رضا؟ واسه اینکه اجاق من کوره. اجاقت کوره که یه خورده خب فوتش بکن، آتیش میشه. کاش که با یه فوت میشه. این اجاقت کجاست که کوره ها؟ جاش استغفر الله. یعنی من بچه دار نمیشم. آدم با چی کار بکنی که بچه دار بشه؟ وقتی زنگ گرفتی همه اینا رو میفهمه. پس چرا تو نفهمید؟ بس خرم چشم، برای یاد من شما قده دوست دارم که هرچی بگی من شما رو. منم تو رو دوست دارم. من شما الان میاد اومدم، من شما رو اومدم. لا اله الا الله، از دست این بچه ها. نه من آشتیم، من با همه تون آشتیم. احمدی حالت خوبه؟ من میام بازی، ولی اتل متل توتول، اتل متل توتوله ها. پس بخر میکنم. پس اتل ها متل توتوله ها. خب اتل متل توتول. تو چی خیال میکنی؟ من شب تا حالا صبحونو تو بغلم گرفتم، این در اون در پی حکیم زدم، من شیر تو دهنش ریختم و عین لله براش لالایی گفتم. پس من میدونم اون کیه و چی میتونه بخواد. انگاری یادت رفته که تو این 20 و چند سال منم کمتر از تو دوره برای اصلا نبودم. نه یادم نرفته، ولی چه؟ لابد من نمیدونم اصلا چی میخواد. تعرفو حسن ملی رو میخواد، همین و همین. رضا حرف عجیبی میزنی، تو خودت میدونی که مصطفی قیم دختر است. از اون گذشته خود مصطفی هم تازه کلی با آدم مصطفی خیلی چیزا ممکنه بخواد. اون تا آرچی ما رو طلاق نده حق نداره زن بگیره. میدونم، ولی اینم میدونم که یه آدم سالم خیلی بهتر از حسن میتونه ملی رو عاقبت به خیرش کنه، حالا چه زن داشته باشه چه نداشته باشه. خیرات نکن طرفو، ملی گوشت قربونی نیست که اینطوری بخوای بفرستیش در خونه اینا اون. گوشت قربونی هم بسته به قسمته. آخه تو واسه همین حرفات که اصلا کله پا شد و خیال میکنه همه از مصطفی میترسن. خودت خوب میدونی این خیال تنها نیست. یعنی میخوای بگی تو از مصطفی میترسی پرهو؟ نه چرا حالیت نیست رضا؟ چرا حالیت نیست؟ من فقط حالیمه که تو خواهی تو خیلی دست کن گرفتی. رضا من دیگه پیر شدم، حالا دیگه فقط اسم پهلوان برام باقی مونده. دیگه من اون آدمی نیستم که قد داره دستش بگیره و با آدمایی مثل مصطفی طرف بشه. من نمیخوام حسن به خاطر یه هوس بچگونه همه چیزو خراب کنه. درسته که اون بچه خودم نیست، اما از پاره جیگرم برام عزیزتره. من چشم بر نمیداره که یه مو از سر اون کم بشه. حسن واسه بچه گونه به سرش نیست، هیچ چیزم خراب نمیشه. اگرم کسی واسه اون خواسته باشه قدرش زمین بکوبه، من خودم قدرش میکشم بیرون. پرف و اینه بدون حسن یه مرد شده. یعنی؟ آره. حالا یه مرد میدون میخوام که از مار نترسه، یک مرد میخوام که از این افعیمار نترسه، از تجدم و روتیل نترسه، از دیب دو سر نترسه، ولی از رفیق نواب بترسه. این عیبون دیب دو سر رو من از دیب میترسه.
این معرکه بالا کنم. اون شیرمرد منم درویش. خدا نگهدار هیکلت بشه برادر. اسم چیه بچه درویش؟ اسم من حسنه. بشین حسن. خدا من سایه وال دین تو از سر کم نکنه. لول از دنیا نری. بلند بگین آمین. دمدمت نفست ریشت حیبتت نه من نمی ترسم ولی آخه تو طویله خودم دستگیرش کردم. این افیمار تا اونا چهار تا گاو زده. آره آقای یود اینجوری نگاش نکنید. این افیماره. این افیماری که میبینین چهار تا الاغو به خاک سیاه نشونده. حالا میندازیمش طوری کردن این بچه باشه که باش بازی کنه. من بازی نمی کنم. من با ما بازی نمی کنم. بازی نمی کنم. حالا خوب سیاحت کنید. از سروران خودم خواهش می کنم سکوت بکنن، چون ممکنه این افعیمار عصبانی بشه و خدا یه ناکرده کسی رو نیش بذاره. خب شیرمرد نترس، امید به علی باشه. باری کله بچه مرشه. های حق نشون دادی شیر دلی. شیرمردی بچه مرشه. آفری نگاه کنید این مار رو ببینید به گردن بچه مرشه. چه نیش حالا یه مرد دیگه میخوام که مردونگی کنه با چراغ دل ما رو روشن کنه. ما زن داریم، بچه داریم، حق مولا علی خدا عوضش بده. ولی اینقدر پررو شدی که تو جمعیت وای میسی از اون چش خوار میکنی؟ ولی آخو مستقی برو خونه. چی کارش داری؟ چرا ملی رو کتک میزنی؟ مگه تو آقا معلب اون هستی؟ بگیری ما راجع مرد برو خونه. اگه مرد این موری بگی تو دستت به جالک بکش بگی بازی کن میرم یه لحظه درمی. چه زندگی ما رو پاک به هم زدی؟ بگیریم بچه ما رو یه وقت کاردم میگیره. آخه اون داره زور میگه در بگیر. یه مرد که میدن دست بلا نمی کنه آخه. بزن منو بزن. آروم باش، آروم باش دختر. ولی اینو بدون که نمیتونی خودشو گول بزنی. من باید اینو بفهمم چرا جایی که 40 تا مرد هست وای میسی؟ چرا وای میسی که اونطور با آبروی من بازی کنی؟ من مجبور نیستم هر کاری که تو میخوای بکنم. علی جون علی نداره بابا. اگه مصطفی نبود که حالا هر دومون بدبخت شده بود. چرا بدبخت؟ مگه همه اونایی که پدراشون مردن بدبخت شدن؟ تازه پدرم هم تو کارخونه خود اون کشته شد. ده واسه همین هم هست که بعد از مرگ اون خدا بیامرز داشتم یه قلب آب ناخوش از گلوتون پایین بره. اولا من میتونم گلیم خودم رو از آب بیرون بکشم، همینطور که حالا دارم تو قالی بافی کار میکنم. ولی من به خاطر اینکه سرگرم باشی گذاشتم اونجا کار کنی. با من شما خودت خوب میدونی که منظورت از کمک به ما چیه. اما من حاضرم همین امروز عقدت کنم. تو نمیتونی برای اینکه زن بچه داری. من حاضر نیستم یه دقیقه تو خونه ای مردی مثل تو زندگی کنم. لابد مهر اون پسره 40 به دلت نشسته. آره اون هرچی باشه قلبش از تو پاکتره. باشه اگه پهلوانم نتونسته زبون اونو بفهمه من خودم حالش میکنم. بیندین درید دریدی بیندین درید سلام سرقه خانم. سلام خانم. سلام درید داریدیم رید داریدیم. سلام حتی دیر خانم. نسیه میدی دوزر پسرت بده. من نفه میگیریم برو. کجا؟ سلام. هیچ جا. تو اگه زنی چرا ریش داری ها؟ اومدی بازی کنی؟ گرگم به هوا کنی؟ خب بکنیم دیگه. بچه نه بکنیم سنده خواه کنیم. باشه بیا بیا ای خانم ریشا من اینجا من اینجا هم دور آروم
میکنم، میخوام شلغم بخورم، میخوام شلغم. این بازی میکردم، اینقدر آتیش بازی کردیم، اینقدر آتیش بازی کردیم، چند نفرشون رو کشتم قاسم، همه شون رو با هفتی کوکو کشتم، همه رو کشتم اومدم جفتک چا کشت باشه، من اول میکشت، من جفتک چا کشت. نگاش کن، دیختش نگاه. حالا نوبت منه، بیا پم بیا، حالا نوبت منه. بیا نوبت توره. خدا اینو بچه آجده مهنی شد. نمیخوام، من بازی نمی کنم. خیلی ها، همین یه دفعه ها، یه دفعه، فقط یه دفعه. آخه اینم آدمه که عاشق ملی شده. ملی؟ کی بود؟ ما بودیم. دفتا تو خجالت نمیکشی با این بچه ها بازی میکنی. ملی حق داره. اون حق داره تو دیوونه رو دستت بزنه. کی منو دست بندازه؟ ملی، تو میری خیال کردی تو رو میخواد. منو دست انداخته. تو منو دوست نداری ها؟ من تو رو دوست دارم، من تو رو خیلی دوست دارم. این حرفا رو کی بهت زده؟ اونا میگن یا تو میگن؟ اونا غلط کردن. آره اونا غلط کردن. نگه زوره. بس تو منو دوست داری ها؟ خب معلومه حسن. خب، حالا میخوام یه چیزی بهت بدم، ملی جون. چیه؟ ملی جون، من این ماشین خیلی دوست داشتم، اما ندامش شدی. هرگز غمی نداره، هرگز یاری داره، خوش میشه دل اون.
نداری چون شب داری دامن من چون باب گل داری دامن من شوهر کنی. وا مگه شوهر حراج میکنه؟ پس آقا مصطفی کیه؟ اولندش مصطفی زن و بچه داره، دومندش من زنش نمیشم. نه جون خودت، پس میخوای زن حسن بشی؟ من هیچ وقت نگفتم میخوام زن حسن بشم. ممکنم هست شما به این حرفم بخندید، ولی به خدا حسن ماهه. حسن آقا بیا تو حسن. سلام. سلام. چی شده حسن؟ با من کاری داشتی؟ من شما رو دوست دارم ننه زری خانم. منم تو رو دوست دارم. چی شده این وقت شب اومدی اینجا؟ من شما رو دوست دارم، آقا رزارم دوست دارم، داییمم دوست دارم، ملی جونم دوست دارم. میدونم ملی رو دوست داری. بیا بشین، بیا. من چی کار میتونم برات بکنم حسن؟ شما میدونین که من ملی جون میخوام؟ آره میدونم، بچه ها به هم گفتن. من دوستش دارم ننه زری خانم، خیلی میخوامش. من هر کاری از دستم بر بیاد برات میکنم. من برای خوشحالی تو همه کار میکنم. ننه زری من شما را دوست دارم. همه تو رو دوست دارن حسن. همه. گریه میکنی ننه زری؟ هم نه. چی میخوری برات بیارم؟ هیچی. امشب شب امشب شب خوبیه ننه زری. ها Jump,
نزنی شهزاده. بالاخره ما نباید بفهمیم کی تو رو زده؟ اسمشونو بهم نگفتن دایی. نکن در میکنه کار مصطفی، سارا پاره بود. این عین روز واسه من روشنه. نه آقا رضا، دزده بودم، مصطفی نبودش. حتما درست یادت نیست. میگم مصطفی نبوده. خب این که مصطفی رو میشناسه، از اون گذشته. مصطفی هیچ وقت از این کارا نمیکنه. من یه دفعه با اونا بوکس بازی کردم، من آرتیسته بودم. اوه باک ما رو کلافه کردی بچه. لا اله الا الله، انگار تبم داره. تو ننظری یکی دو روز اینجا باش تا حالش جا بیاد. من میرم بیرون و برمیگردم. یا علی کجا بخوای بری پاره بود؟ الله راستشو بخوای خودم هم نمیدونم. ببین پاله بو، بی خود خودت ناراحت نکن. حتی اگه پای مصطفیم که آیزنامه در میون باشه، من یکی دستوردار نیستم. من اینم بدون که دلم منیه پیش حسنه. باز چی اینقدر دست دست میکنی؟ تمومش کن بره با دیگه. والا من نمیدونم این دختره چی حسن رو میخواد؟ بله بو علا پاس به ننه بوزی شیرین بیاد. این منو تو این که مزه عشق نچشیده. شاید تو راست میگی، همینطوره. بریم آقا رضا. بریم با آقا بریم. ننه زری، ننه زری، دلم میخواد برام تار بزنی. تار بزن، تار بزن، بخون ننه، بخون تا خواب ببره. راجع به خودم و ملی با حرف بزنم. یه چیزایی شنفتم که تو قالیبافی راجع به بعضی چیزا با ملی حرف میزدی. ملی واسه من عین دخترمه. اون روزم توی قالیبافی من فقط راجع به بچم، راجع به حسنم باش حرف میزدم. منم همین فکر رو میکردم. خب ملی چی گفت؟ اختیار دارش تو هستی، تو باید تکلیفش رو روشن کنی. میخوای چی کار کنم پهلوون؟ ببین آقا مصطفی، من حرفای تو رو مو به مو بهش گفتم. خواستم بهش حالی کنم که این فکر رو از سرش بیرون کنه. ولی میدونی اون چی به من گفت؟ گفت مصطفی دوتا، من هیچی.
من درد خاطرخواهی رو میفهمم. تو زن و بچه داری، اسم و رسم داری، اما حسن من چی؟ از وقتی خاطرخواهی ملی شده پاک عوض شده. میگن اگه دوناب بشه ممکنه خوب بشه. بیا و مردونگی کن، بذار پسرم خوب بشه، اون امیدش به توه. پهلوان اونو ناامیدش نکن. گرگه میکنی پهلوان؟ پهلوان نوکرته، تو منو روشنم کردی. کیه که رو حرف شما حرف بزنه؟ الانم با مری صحبت میکنم، اگه اون راضی باشه دیگه حرفی نیست. واسه شب عروسیشم خودم چهار لاشه گوسفن میفرستم. بله بون، من یه اون رو کاره تا شادم کردی مصطفا، شادم کردی. بله بون، بهتر دور مری رو خیط بکشی، واسه اینکه دایت مری رو میخواد. بهتر دور مری رو خیط بکشی، واسه اینکه دایت مری رو میخواد. من در خدمتم. اگه اصلا بفهمه خیلی خوشحال میشه. بفرما بریم. خواهش میکنم. میدونی پهنه بود، واسه شب عروسی با 400 صندلی هم اضافه بذاری. واسه چی؟ واسه بچه ها دیگه. خب دیگه رفیقای دومادن حتما همشو میخوان اون شب ساقوش بشن، جنجالی میشه. الله اکبر، الله اکبر. این کار حسنیه؟ آره خودشه. اون بالا تو چیکار؟ بیا پایین. خودشو بکشه، باید خبر داد. یلا حسنی میخواد خودشو بکشه. دایی جون میدونی من به چی میگم؟ حسنی میخواد خودشو بکشه. Thank you.
حسنی رفته بالا پاشه اون مسجد میخواد خودش پرد کنه پایین. یالا پهلمون خودت برسون بری میگی شدم ده ملی مال تو ملی مال تو بگو به حضرت که من یه مرد من یه مرد شدم یه مرد شدید ریجو به حضرت یه مرد شدید من یه مرد شدم من شما رو دوست دارم دایی جون آخ رزا جونم دوست دارم نه نیزریرم دوست دارم من مهلی جونم دوست حسن خدا بمر قلب مهربونی که سادگی داشت دیگه مر کسی که با آدم ها کاری نداشت چوب سادگی شخورد اون که آزاری نداشت جای کینه تو سینه قلب مهربونی داشت دل و دستش یکی بود واسه چی کشت خودشو کسی آخر وا نکرد گره مشکلشو ذره ذره دیگه خاموش میشه همه جا من میشه خاطرهاش مثل یک قصه فراموش میشه آسمون چادر غم سر کشیده مثل قلب آدم ها سیاه شده دیگه افسانه ی خوب قلب پاک توی این زمون کیمیا شده بعد از این اسمه من همه جا میشه مثل کسی که به جا گذاشت قصه ی عطر مطر